عزیز، یاد داره قبل از اینکه صحبتامو شروع کنم در گذشت جناب آقای ابراهیم آشتیانی از پیش خدمتان پرسپولیس و یکی از بهترین بازیکنان تاریخ فوتبال ایران و خدمت خانواده ایشان، مردم عزیزمون و مخصوصا فوتبال دوستان تسلیت عرض بکنم. راجع به پرسپولیس و استقلال باید صحبت بکنیم. هر دو تیم از یک بحرانی آقای امادی دارن در میان که به هر حال استقلال با نتیجه ضعیف مربیش مجبور شد عوض کنه، پرسپولیس هم با توجه به شرطی که حالا برای طارمی پیش اومد و حذف خیلی بعد از بازی‌های جام باشگاه آسیا در حال بازسازی خودشون هستن. در بازی‌های دربی معمولاً به جدول نگاه نمی‌کنیم، مثلا الان جایگاه سوم و سیزدهم زیاد خیلی تأثیری نمی‌کنه و شرایط بازیش که تعیین کننده است. در حال حاضر هر دو تیم میشه که بازیکناشون همه توی یه لول هستن و ما سال‌هاست که بعد از خداحافظی فرهاد مجیدی ها و علی کلیمی ها دیگه ستاره آنچنانی توی فوتبالمون نداریم، برای همین بازی گروهی است که تعیین می‌کنه. من احساسم برای اینه که آقای برانکو برای این بازی فکر کنم که با تفکرات هجومی تر پای به میدان بذاره. از اون طرف هم استقلال با تجربه این که آقای شفر تازه اومده و شرایط هنوز اونچنان که باید شاید براش معلوم نیست، فکر میکنم که برای نباختن میاد و با یه بازی بسته، این احساس من برای اینه که با یه تک فوروارد که تمایل به دفاع داشته باشه بازی کنه و میدونید که فردا بازی فردا رو آقای بیژن حیدری جراح متخصص ارتوپدی در سن 37 سالگی سود خواهد زد. این نقطه حتی فدراسیون هست و من امیدوارم که این بازی از اون بازی ها نباشه که دوتا تیم با ترس وارد میدان میشن برای نباختن و ما شاهد اون صفر صفر های تکراری بشیم. شما به بازی بسته اشاره کرده، یا شفر میاد برای کسب فقط تساوی و یا واقعا به اون سه امتیاز نیاز داره؟ ببینید هر دو تیم بازی حسفیشون رو با یه برد به قول معروف خیلی کوچیک، یعنی بردن بازی خیلی قوی انجام ندادن در جام حذفی، ولی خب تونستن که ببرن. ولی من احساسم برای با تجربه اینکه استقلال اگر ببره دو پله صعود میکنه، پرسپولیس اگر ببره همون جایگاه خودش رو حفظ خواهد کرد، یه بازی هم کمتر داره باز. ولی میگم این چیزی که ما توی این هفته ها دیدیم و تمریناتی که بازیکنان استقلال انجام دادن و دوستان آنالیزور به ما گفتن، احساس برای اینه که میاد با یک فوروارد بازی کنه بسته. وقتی که بسته بازی بکنه یعنی اینکه 80% به وینگاش میگه که شما 80% تدافعی بکنی 20% رو به جلو. این وقتی پیاده بشه توی زمین باعث میشه کامل بازی بسته بشه و عملا میریم برای اینکه بازی گلی در بر نداشته بشه، مگر اینکه حوادثی اتفاق بیفته که در یک ربع اول گلی از خط دروازه عبور بکنه که بعد دیگه ما متأسفانه ایرانی‌ها رو می‌دونید که شاید دیگه میریم تو بازی احساسی و از اون تاکتیکی مربی در نظر گرفته در میایم و دیگه شرایط بعد ببینیم چجوری مهیا میشه برای دو تیم. متشکرم امیرحسین اسلانیان، بازیکن سابق تیم ملی و باشگاه پرسپولیس که ما گفته بود کردید. با سپاس از شما.